اده چودون کنی انو سون سنه سر مبارک پو هاده آجاق سنه کسل بیومت پده خدای دی حکمت کن معارف کن دیون بازگو بچه مت پینه دی اده چودون کنی جاقس پینه اده مساجد نه اده بیت کنی جاقس پینه بازگو بچه مت پینه دیرین اتان کوران اسلامی کنٹری من مسلمانی کشور من دولت من حکومت من کن کنی آنوک دینا دندی آنوک حکومت پیانو دولت پیانوک اده وزارت خانه کوران تشکیل تانگ ده اده گردشگری عنوانی که توریست کنی دندی عنوانی که ده آثار قدیمان جقس من ندیر انسان سے توریست نه ادر تکان کنیوں سے دونی کنن اتاں وسیلہ دندگان شوک پده معاشیان شوک پده ngati فرهنگ پده اونیز بازگو بچاین چیوت بینزو کوئی فرهنگ نا کلچر پو اما دی ملعون وحابیتیس اقلای عالمی خلافون بندو ده دیو چک چک نیس رسم اللہ پونگا دی که ینتا خلاصه بسه ناس بیان بید دیو خلاف عقلانین خلاف قرآن المؤمنین کن ظاهر په قرآن لکشلد وهابیتیس خلاف قرآن توس وهابیتی دی بنا کن دی استاننا حرم شریف کن تخریب بچست په خلاف قرآنین مجن تا آیات کچنگ ذکر بده از جمله دی آیه شریفه اون اسمی اول عرائز که انت خدمه لبیان بس ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب معناه چی؟ سوچی گست تعظیم بک تجلیل بک اکرام بک تکریم بک چی؟ شعائر الله خدای دی شعائر کن له شعائر جمع شعره شعره مفرد بین شعره چه ضربت؟ علامت له تخصنه آیات قرآن آیات آیات مفرد آیات جمع خدای تخصنه این دی قرآن دی آیات کن گنگمه سوچی گیز خدای دی شعائر کن له خدای دی علامت زرمن چی درشین دیانی کننگان یاران راهنمایی بس لمست نکرشین خدای دی وحدانیت پی طرف له خدای طرف له دونگان و شعائرین سوچی گیز خدای شعائر الهیت عظیم کتبنه چین فإنها من تقوى القلوب دیو مؤمنی ادم یونس نین پیانو تقوی یوت پی علامت ایمان یوت پی علامت ده انسان پی ده مؤمن پی ده مسلمان پی نین پیانو تقوی نه ایمان کتو یوت نه خدای ده شعائر کن له خدای در تخصنان لکن تعظیم بچین تکریم بچین توستنانتا چی ضربت شعائر ما خلاصه بیان بدها تایم پانچند خلاصه بیان بد شعائر چی ضربت قرآن یعنی مصداق چیز ذکر بسیار ان الصفا والمروه من شعائر الله صفا و مروه ده حجانو بان تا ده هر ولا بد مرسا چی کله بنا تینسل گدول مستحبین ها چان دی صفا و مروه قرآن زر شعائر الله چه شعائر الله صفا و مروه خدای طرف لکرت شده صفان مرواس صفان مرواس کرت سوگن یاری ذهن پونگن یاران تذکرات تنگ حضرت هاجر نه اسماعیل ده حرکات نه سکنات کن گامه حضرت هاجر نه اسماعیل ده دنده اینده هاجر اسماعیل لیگی چوز کنس پنه دی اسرگیاب نه اسماعیل اسکرر تینگ ماو اده سی کتوت پنه آب زمزم بیسیونس هاجر اس صفان مروی باریان چوز کنس پنه دی طرف نه طرف فرق هچی بانگ تانس دیاو کنن اتان داره واجب بس خدای طرف لدی صفان مروز کرن دو ده چک نیسرس مؤمنین کن مشعر له انشاءالله اتان سغه حج بیت الله نصیب سون شک دی مشعر له مشعر چه ضربت مزدلفه مشعر ضربت عرفات یعنی نیونچه اینگر مشعر الحرام یعنی مزدلفه یعنی دی مشعر له مشعر ضربت چی ازس مزدلفه مشعر زده چی است مشعر ده فرزرس ده مشعر یانو میدان مشعر یانو چانه چیشه تو خدا یه طرف لنگن یاران راهنمایی بس کرد شده دیو چک و دونا مؤمنین کن دی حج دوران اتان قربانی واجبین چانه دی تعبیر په قرآن آیات کنن یونسیت والبدنه جعلناها لكم من شعائر الله قرآن اسکا سلمو بود چه ضربت ادف مبون پوله
که علامت جداس علامت قربانی تانسنا ادو قربانی امینا یانو کرن قربانی تان چاینده دیس نبون پو خدا اس کسل بیگت جعلناها لكم مچز کنتی فرس قرار تانست من شعائر الله خدا یا علامت شیطانه چون تن دیون گام شاعر در سمازس چون دی حرم شریف کن رسول خدا فی بیت مکرم پو امیر المؤمنین فی پو گرچه روایتن تصریح سوسی دیوچین فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه دی بیت پیشیدن انذره هم اهل سنت روایتیانو هم شیعیان روایتیان چانا رسول خدای بیت پو حرم شریف حضرت امیر فی حرم شریف 14 معصومین دی تربت پاک کن شعائر الله شوگا میشه یران درخناو پوز خدای طرف لیران کربنا امیر المؤمنین زهرای مرزیانا دی 14 معصوم خدای طرف لکرم میرگوس میانا دیول خدای تخنان علامت میشه دیو چک چک آیه شریفه چک چک دیو نیسر سی آیه شریفه رسول خدای فیق پوز دیو سی زحمت بزده مؤمنین کنی میگنا دی دین مبین اسلام تون چست تون منا مسلمانان کنی یونسنا اچه اجرت رسال یعنی حق زحمت چی تانتس دین سق بزحمت چی بس حق زحمت چی یعنی تانت هل جزاء الاحسان الا الاحسان یعنی نجا احسان بسد نجا جرا احسان چی بید زربان قرآن یا آیه شریفه نازل سون قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربا مودت قربا مصداق المؤمنین کن افراد کتیت رسول خدای یاد سن زنده یاد سن سونس دست مبارک پل بوسیک باندیون مودت این پنیک تان رسول خدای فیق پل دیون اظهار مودت بس این رسول خدای فیق پو دنیای کنرگل بنا امیر المؤمنین دنیای کنرگل بنا زهرای مرزیه دی دنیای گوی کسادوک بس چک زهرای مرزیه قبر شریف و چیوت ناشناخته یاد پتامت گریوت دنیای کنر قلبنا چی بس قلبنا کوی قبر شریف که زریح چی تنسه حرام چی شوسه آستانیک شوسه دیون اظهار مودت منا دیون اظهار مودت یان چی چیزر نگاه انتظار زحمات کن تمام دو دی آیه شریفه خداوند متعال است واقعا ینتم مؤمنین کن ینتز اطمینان نفس نگم بو سکونت نفس نگم بو ینتز ینتدی اعتقادات کن ینتز چی بس هستون سجق غنی یاران هم قرآن شیطانه هم روایت شیطانه هم روایت اهل سنت یعنی تا ثابت بانگان چه ینتدی اعتقادات کن زد علامه امینی صاحب الغدیر اشیپاس شیعی تمام کتاب کن گنگ من نابود بس تنگنا علامه امینیس اهل سنت کتاب شیطانه از ولایت علی ثابت بس تنگنا پروب بس تنگنا دیسوس سکونت نفس اطمینان قلب یاد پیاد پی دین شگندی شیعی مکتب پومس اطمینان نفس نمو ینتی دستورات کنی که عمل بنسون خداوند متعال دی آیه شریفه پیانو کسل بیونگت فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال چی کسل بیونگت